نماز شام غریبان چو گریه آغازم به مویه های غریبانه قصه پردازم، به یاد یار و دیار آنچنان بگریم زار که از جهان ره و رسم سفر براندازم. من از دیار حبیبم نه از بلاد غریب، مهیمنا به رفیقان خود رسان بازم. ای دل ریش مرا با لب تو حق نمک، حق نگه دار که من می روم الله معک. تویی آن گوهر پاکیزه که در عالم قدس ذکر خیر تو بود حاصل تسبیح ملک. در خلوص منت ار هست شکی تجربه کن، کس عیار زر خالص نشناسد چو محک. گفته بودی که شوم مست و دو بوست بدهم، وعده از حد بشد و ما نه دو دیدیم و نه یک. بگشا پسته خندان و شکرریزی کن، خلق را از دهن خویش مینداز به شک. چرخ برهم زنم ار غیر مرادم گردد، من نه آنم که زبونی کشم از چرخ فلک. چون بر حافظ خویشش نگذاری، باری ای رقیب از بر او یک دو قدم دورترک. خبر باشی ای نسیم شمال که به ما می رسد زمان وصال. عرصه بزمگاه خالی ماند از حریفان و جام مالامال. سایه افکند حالیا شب هجر تا چه بازند شبروان خیال. ترک ما سوی کس نمی نگرد، آه از این کبریا و جاه و جلال. حافظا عشق و صابری تا چند، ناله عاشقان خوش است بنال. شممت روح وداد و شمت برق وصال، بیا که بوی تو را میرم ای نسیم شمال. احادیا بجمال الحبیب قف و انزل، که نیست صبر جمیلم ز اشتیاق جمال. حکایت شب هجران فرو گذاشته به شکر آن که برافکند پرده روز وصال. بیا که پرده گلریز هفت خانه چشم کشیده ایم به تحریر کارگاه خیال. چو یار بر سر صلح است و عذر می طلبد، توان گذشت ز جور رقیب در همه حال. به جز خیال دهان تو نیست در دل تنگ، که کس مباد چو من
در پی خیال محال. قتیل عشق تو شد حافظ غریب، ولی به خاک ما گذری کن که خون مات حلال. خورشید تویی، خانه ناهید تویی، روضه امید تویی، راه ده یار. جهان نصرت دین خسرو کامل، یحیی بن مظفر ملک عالم عادل. ای درگه اسلام پناه تو گشاده، بر روی زمین روزنه جان و در و دل. تعظیم تو بر جان و خرد واجب و لازم، انعام تو بر کون و مکان فایض و شامل. روز ازل از کلک تو یک قطره سیاهی بر روی مه افتاد که شد حل مسائل. خورشید چو آن خال سیه دید، به دل گفت ای کاج که من بودمی آن هندوی مقبل. شاها فلک از بزم تو در رقص و سماع است، دست طرب از دامن این زمزمه مگسل. می نوش و جهان بخش که از زلف کمندت شد گردن بدخواه گرفتار سلاسل. دور فلکی یک سره بر منهج عدل است، خوش باش که ظالم نبرد راه به منزل. حافظ قلم شاه جهان مقسم رزق است، از بحر معیشت مکن اندیشه باطل. وقت گل شدم از توبه شراب خجل، که کس مباد ز کردار ناصواب خجل. صلاح ما همه دام ره است و من زین بحث نیم ز شاهد و ساقی به هیچ باب خجل. بود که یار نرنجد ز ما به خلق کریم، که از سؤال ملولیم و از جواب خجل. ز خون که رفت شب دوش از سراچه چشم، شدیم در نظر رهروان خواب خجل. رواست نرگس مست ار فکند سر در پیش، که شد
ز شیوه آن چشم پر عتاب خجل. تویی که خوب تری ز آفتاب و شکر خدا که نیستم ز تو در روی آفتاب خجل. حجاب ظلمت از آن بست آب خضر که گشت ز شعر حافظ و آن طبع همچو آب خجل. اگر به کوی تو باشد مرا مجال وصول، رسد به دولت وصل تو کار من به اصول. قرار برده ز من آن دو نرگس رعنا، فراغ برده ز من آن دو جادوی مکحول. چو بر در تو من بینوای بی زر و زور به هیچ باب ندارم ره خروج و دخول، کجا روم چه کنم چاره از کجا جویم که گشته ام ز غم و جور روزگار ملول. من شکسته بدحال زندگی یابم در آن زمان که به تیغ غمت شوم مقتول. خراب تر ز دل من غم تو جای نیافت که ساخت در دل تنگم قرارگاه نزول. دل از جواهر مهرت چو صیقلی دارد بود ز زنگ حوادث هر آینه مصقول. چه جرم کرده ام ای جان و دل به حضرت تو که طاعت من بیدل نمی شود مقبول؟ به درد عشق بساز و خموش کن حافظ، رموز عشق مکن فاش پیش اهل عقول. کتاب گویای ایران، ایران آدیو بوک، منظومه یگانه و جاودانی آرش کمانگیر، شاهکار بی همتای سیاوش کسرایی را برای نخستین بار به صورت کامل به دو زبان انگلیسی و فارسی با صدای سوزی زیایی و فریدون فرهندوز منتشر کرد. این مجموعه نفیس شامل دو سی دی به دو زبان و دفترچه کامل از داستان و شعر آرش به انگلیسی و فارسی به عاشقان فرهنگ ایران پیشکش می شود. برای تهیه مجموعه آرش کمانگیر و آثار ایران آدیو بوک به وبسایت ما www.iranaudiobook.org مراجعه کرده و یا از طریق شماره های زیر با ما تماس بگیرید. نکته‌ای که گفتم در وصف آن شمائل، هر کو شنید گفتا لله در قائل. تحصیل عشق و رندی آسان نمود اول، آخر بسوخت جانم در کسب این فضائل. حلاج بر سر دار این نکته خوش سراید،
از شافعی نپرسند امثال این مسائل. گفتم که کی ببخشی بر جان ناتوانم، گفت آن زمان که نبود جان در میانه حائل. دل داده ام به یاری شوخی کشی نگاری، مرضیة السجایا محمودة الخصایل. در عین گوشه گیری بودم چو چشم مستت، و اکنون شدم به مستان چون ابروی تو مایل. از آب دیده صد ره طوفان نوح دیدم، وز لوح سینه نقشت هرگز نگشت زائل. ای دوست، دست حافظ تعویذ چشم زخم است، یا رب ببینم آن را در گردنت حمایل. سلسبیل، سلسبیلت کرده جان و دل سبیل. سبز پوشان خطت بر گرد لب همچون مورانند گرد سلسبیل. ناوک چشم تو در هر گوشه ای همچون من افتاده دارد صد قتیل. یارب این آتش که در جان من است سرد کن زان سان که کردی بر خلیل. من نمی یابم مجال ای دوستان، گرچه دارد او جمالی بس جمیل. پای ما لنگ است و منزل بس دراز، دست ما کوتاه و خرما بر نخیل. حافظ از سرپنجه عشق نگار همچو مور افتاده شد در پای پیل. شاه عالم را بقا و عز و ناز باد و هر چیزی که باشد زین قبیل. خورشید تویی، خانه ناهید تویی، روزه امید تویی، راه ده یار. عشقبازی و جوانی و شرابی لعل فام، مجلس انس و حریف همدم و شرب مدام.
ساقی شکردهان و مطرب شیرین سخن، همنشینی نیک کردار و ندیمی نیک نام، شاهدی از لطف و پاکی، رشک آب زندگی، دلبری در حسن و خوبی، غیرت ماه تمام، بزمگاهی دلنشان چون قصر فردوس برین، گلشنی پیرامونش چون روضه دارالسلام، صف نشینان نیک خواه و پیشکاران با ادب، دوستداران صاحب اسرار و حریفان دوست کام، باده گلرنگ تلخ تیز خوشخوار سبک، نقلش از لعل نگار و نقلش از یاقوت خام، غمزه ساقی به یغمای خرد آهخته تیغ، زلف جانان از برای صید دل گسترده دام، نکته دانی بذله گو چون حافظ شیرین سخن، بخشش آموزی جهان افروز چون حاجی قوام، هر که این عشرت نخواهد خوشدلی بر وی تباه، وان که این مجلس نجوید زندگی بر وی حرام. مرحبا طایر فرخ پی فرخنده پیام، خیر مقدم، چه خبر؟ دوست کجا؟ راه کدام؟ یارب این قافله را لطف ازل بدرقه باد، که از او خصم به دام آمد و معشوق به کام. ماجرای من و معشوق مرا پایان نیست، هرچه آغاز ندارد نپذیرد انجام. گل ز حد برد تنعم، نفسی رخ بنما، سرو می نازد و خوش نیست، خدا را بخرام. زلف دلدار چو زنار همی فرماید، برو ای شیخ که شد بر تن ما خرقه حرام. مرغ روحم که همی زد ز سر سدره صفیر، عاقبت دانه خال تو فکندش در دام. حافظ ار میل به ابروی تو دارد شاید، جای در گوشه محراب کنند اهل کلام. نماز شام غریبان چو گریه آغازم، به مویه های غریبانه قصه پردازم. به یاد یار و دیار آنچنان بگریم زار، که از جهان ره و رسم سفر براندازم. من از دیار حبیبم نه از بلاد غریب، مهیمنا به رفیقان خود رسان بازم.